خاطر اینکه دوست دارم حمایت کنم از یه هموطنی که کار درست داره انجام. سلام عرض میکنم، آرتین عزیز هم یک تکنیسیانه و هم یک هنرمند خیلی خوب و با من سال هاست که کارم سیستم های صوت، نور به خاطر برنامه های مختلف اومده خودش با نبوغ و خلاقیتش سیستم های صوتی طراحی کرده AS آرتین ساند و من اولش خیلی با شک گفتم که بیارم امتحان کنیم ببینیم چجوریه، ولی واقعا فوق‌العاده بود. آفرین بهش، خیلی کیفیت درجه یک، صدای خیلی خوب در مقایسه با برندهای خارجی واقعا چیزی کم نداشتمش گفت. خودش هم خیلی با شخصیت و اخلاق. خیلی ممنونم آرتین. انشالله بهتره کنی، فوق‌العاده خوبه. دمت گرم.